بنا به پیچیدگی هر تمدنی را با وارسی اساطیر آن تمدن میتوان ارزیابی کرد و اساطیر آفرینش روایت‌هایی هستند که جهانبینی عمومی جاری در یک فرهنگ را بازنمایی می‌کنند و به پیچیده‌ترین پرسش‌های مردمش پاسخ می‌دهند. مردمان برای تفسیر آنچه که هست، توجیه آنچه که می‌کنند و تشخیص آنچه که باید باشد به دامن اسطوره پناه می‌برند. این قاعده است که در همه‌گاه و در همه جای غالب است. فرقی نمی‌کند که مردم خاستگاه خود و سرزمینشان را به ظهور تپه‌ای در دل نیل بدانند یا نبردی آغازین را سرچشمه پیدایش گیتی و مینو بدانند. انوما الیش یکی از این روایت هاست. نسخه‌ای که در بیشتر منابع مورد ارجاع واقع می شود همان است که سر هنری لایارد به سال 1849 در کاخ آشور بانیپال یافت. 7 فصلی که در کتابخانه کاخ این شاه آشوری یافت شد بیش از 1000 سطر نوشته را در بر می گرفت و به جز فصل 5 آن که ناخوانا شده بود بقیه متن دقیق، روشن و معنادار می نمود. پژوهش‌های بعدی نشان داد که این متن بر منابع سومری و اکدی کهن‌تری استوار شده است و یکی از کهن‌ترین روایت‌های آفرینش هستی را به دست می‌دهد. آنگاه که بخش‌هایی از این روایت‌های کهن‌تر نیز یافت شد و جای خالی آن فصل 5 نیز پر شد، متنی به نسبت کامل و بی‌نقص به دست آمد که آن را با 2 واژه آغازینش انوما الیش خواندند، یعنی زمانی که در بالا. در مورد انوما الیش چند نکته مهم وجود دارد. نخست آنکه از نظر زمانی این کهن‌ترین روایت کلان درباره تاریخ هستی است که در ایران زمین یافت شده است. بخش عمده منابع نوشتاری بازمانده از شبکه تمدن باستانی گوشه جنوب غربی ایران زمین همچون ایلام، ماد، آشور، بابل و به زبان اکدی و در شهر بابل نوشته شدند. بنابراین انوما الیش متنی مهم و کلیدی است. دومین نکته جالب در مورد این کتاب آن است که می‌دانیم سراسر آن را در جشن نوروز بابلیان یا آکیتو می‌خواندند و نمایشی عمومی از نبرد آغازین ایزدان را در این روزها اجرا می‌کردند. بنابراین در انوما الیش ما کهن‌ترین متن آیینی مربوط به نوروز را هم می‌یابیم و این خود یکی از کهن‌ترین مراسم هنوز زنده در جهان و مهمترین جشن مردم ایران زمین محسوب می‌شود. بخش مهمی از روایت‌های مربوط به آفرینش بدون خواندن و تفسیر کردنش ناخوانا و نامفهوم باقی می‌ماند. وقتی کوروش به بابل وارد شد و فرمان داد اجرای این مراسم بعد از وقفه‌ای 10 ساله از سر گرفته شود، به روایت کتیبه حقوق بشر مردم بابل شادمان شدند و چهره‌هایشان درخشان شد. احتمالاً از آن رو که بار دیگر امکان بازخوانی عمومی این متن را در مراسم نوروزی به دست آورده بودند. انوما الیش اگر از دیده اسطوره شناختی بررسی شود، از جنبه‌های دیگری نیز مهم است. یکی از کهن‌ترین توجیه‌ها برای برکشیده شدن یک ایزد تازه وارد به مرتبه خدای خدایان را در این متن می‌بینیم. به این ترتیب در این روایت است که با یکی از قدیمی‌ترین شهرهای نبرد آغازین خدایان و چیرگی نهایی نظم مردوک بر آشوب تیامت روبرو می‌شویم. ساختار روایی آن نیز قابل توجه است و برخی از گزاره‌ها و توصیف‌های رنگینش خبر از استعداد و نبوغ سرایندگانش می‌دهد.